صد دریغا عمر انسان می رود، همکنون بهار آمد ز عمرم باز 1 سال دیگر بگذشت، تمام زندگی آهسته از پیش نظر بگذشت. به مثل گوشت و ناخن همیشه با وطن بودم، اگرچه نصف عمری بهترینم در سفر بگذشت. این مصرع‌های شعری در قلب جا گرفته، زبان به اختیار می گوید که این خانه قشنگ است ولی خانه من نیست، این خاک چو زیباست ولی خاک وطن نیست. من بهر کی خوانم غزل سعدی و جامی در ملک غریبی که در آن فهم سخن نیست. بلبلان این دیار خوب می سرایند، اما صد افسوس غریبانه و دلسوزانه. نوای بلبل آمد یاد کردم الله‌هایت را، سری گهواره زیر لب سرودی خوشنوایت را. من آخر یاد کردم در غریبی آچه جانم، ادایت را، نوایت را، همه مهر و وفایت را.